دوسه روزه کی بوی گل نیامد، صدا و خواندنای بلبل نیامد. بیرو از باغ و باغبانش بپرسین، چرا بلبل به سیل گل نیامد. دو سه روزه کی احوالت نمیه، شدم دلگیر که پیغامت نمیه. عریضه میکنم روزی 200 بار، عریضه ما به دربارت نمیه. دو سه روزه دم ایلاغی گلی من، سفید مانند قیماغی گلی من. سفید مانند قیماغ شیره کرده، در بین دخترات تاغی گلی من. خدا بیخیالی. لبی آبی روان از گلکی من، سلام رسمی جوان از گلکی من. سلام دادم علیکم را ندادی، زبان بدگوان از گلکی من. خدا جان رفیق دارم تو کردی، درختی گل بودیم خارم تو کردی. درختی گل بودیم دمدانی کوچه، دخاگی کوچه پای مالم تو کردی. بس دیگه